سلام بر شما، به این بخش خبری خوش آمدین. روز یک شنبه پس از شکست روسیه با نتیجه 6-2 در مسابقات جام جهانی کشتی آزاد، تیم ملی ایران مقام قهرمانی را به دست آورد. تیم ایران به عنوان مدافع عنوان قهرمانی جهان در این مسابقات شرکت کرده بود. در این مسابقات که در شهر لس آنجلس برگزار شد، تیم ملی ایران پیشتر ارمنستان، ترکیه، آمریکا و هند را شکست داده بود. روسیه و آمریکا پس از ایران دوم و سوم شدند. محمد رضا نقدی، فرمانده بسیج ایران، در پیامی به کشتیگیران ایرانی پس از پیروزی در برابر تیم کشتی آمریکا در لس آنجلس نوشته است که استکبار در حذف رشته کشتی از المپیک ناکام ماند. این در حالی است که آمریکا از مخالفان سرسخت حذف کشتی از المپیک بود. علی سعیدی، نماینده ولی فقیه در سپاه، گفته عملکرد دولت هاشمی، خاتمی و احمدی نژاد نشان می‌دهد که نظام باید دنبال سازوکار دیگری باشد. به گزارش سایت سپاه خوزستان، آقای سعیدی از دولت تکنوکرات اکبر هاشمی رفسنجانی، دولت اصلاحاتی محمد خاتمی و دو سال آخر دولت محمود احمدی نژاد به عنوان دستاندازهای داخلی برای ظهور امام زمان نام برده است. سعیدی گفت چالش‌ها و تحریم‌های پیش روی ملت ایران وجود دارد، ولی آنچه را با خون به دست آورده ایم برای نان از دست نمی دهیم و مردم باید آماده تحمل رنج ها باشند. سعیدی در بخش دیگری از سخنان خود گفته شاخ به شاخ شدن با آمریکا هزینه دارد، اما بعضی ها این را متوجه نیستند. نماینده ولی فقیه در سپاه گفت ریشه چالش ها در کشور ما از بازرگانان گرفته تا اصلاح طلبان و هاشمی مبنایی و اعتقادی است. حسن فیروزآبادی، رئیس ستاد کل نیروهای مسلح، گفته کسانی که در روزنامه‌ها یا جشنواره‌ها زهر می‌ریزند را باید متنبه کرد. به گزارش سایت دانشگاه عالی دفاع ملی، فیروزآبادی گفته جایی به فرهنگ اصیل انقلاب اسلامی و فرهنگ نهضت حضرت امام تعدی و تجاوز می‌شود که رهبری، خبرگان و ملت ابراز نگرانی می‌کنند. گروهی از اعضای مجلس خبرگان رهبری در تازه‌ترین نشست این مجلس به همراه علی خامنه‌ای از سیاست‌های فرهنگی دولت 11 ابراز نگرانی کردند. خامنه‌ای نیز گفته امیدوار است مسئولان دولت حسن روحانی بدانند که در حوزه فرهنگ چه دارند می‌کنند. پس از این اظهار نگرانی رهبر جمهوری اسلامی، حمایت محافظه‌کاران تندرو به سیاست‌های فرهنگی دولت افزایش قابل ملاحظه‌ای یافته است. احمد رضا رادان، جانشین فرمانده پلیس ایران، به کسانی که قصد دارند چهارشنبه سوری آخر سال را جشن بگیرند به شدت هشدار داد. به گزارش فارس، سردار رادان گفت با هماهنگی دستگاه قضایی، افرادی که در چهارشنبه آخر سال هنجار شکنی کرده دستگیر و یا خودروهایی که در معابر اصلی ایجاد راهبندان و مزاحمت کنند توقیف شده و تا پایان تعطیلات نوروزی مهمان ناجا هستند. رادان با اشاره به اینکه چهارشنبه آخر سال با ایام فاطمیه مصادف شده، از مردم خواست لااقل به این دلیل به خیابان نیایند. جانشین فرمانده ناجا همچنین گفت که پلیس تا اکنون 31 میلیون مواد محترقه غیر استاندارد کشف کرده است. همه ساله و در آستانه چهارشنبه سوری، مقامات جمهوری اسلامی به بهانه‌های مختلف به مردم هشدار می‌دهند تا به خیابان‌ها نیایند. مراجع حکومتی نیز همه ساله فتوای حرام بودن برگزاری چهارشنبه سوری را تکرار می کنند. اما مردم همه ساله سنت های نوروزی به هرچه باشکوه تر را برگزار می کنند. ایالات متحده آمریکا می گوید جمهوری اسلامی پس از توافق ژنو باز هم تلاش برای دستیابی به اقلام ممنوعه، قطعات موشکی و تجهیزات هسته‌ای را ادامه داده است. در همین راستا محمد جواد ظریف هم با اشاره به مذاکرات آتی هسته‌ای ایران با گروه 5+1 میگوید ایران انتظار ندارد دور تازه مذاکرات به نتیجه برسد. در رویداد دیگر، نمایندگان مجلس ایران هم با انتشار بیانیه‌ای گفتند مذاکره کنندگان حق ورود به بحث توان دفاعی ایران را ندارند. محمد جواد ظریف در نشست خبری مشترک با همتای بلاروس خود با اشاره به مذاکرات هسته‌ای که دور بعدی آن فردا آغاز می شود گفته است این مذاکرات جدی‌تر از نشست‌های قبلی خواهد بود. به گزارش ایسنا، آقای ظریف گفته است هرچه مذاکرات جلو رود، موضوعات دقیق‌تر، جدی‌تر و دشوارتر می شود، اما ما توقع توافق در این دوره از مذاکرات را نداریم و برنامه‌ریزی هم برای این نیست که در این دور به توافق برسیم.
ظریف محورهای مذاکرات طرفین را بحث غنی‌سازی اورانیوم، راکتور آب سنگین عراق، همکاری‌های بین‌المللی در حوزه فناوری صلح‌آمیز هسته‌ای ذکر کرده است. وی همچنین گفته موضوع رفع تحریم‌ها علیه جمهوری اسلامی از دیگر محورهایی است که در دستور کار مذاکرات نمایندگان تهران و گروه پنج به علاوه یک قرار خواهد گرفت. در همین حال و در آستانه دور تازه مذاکرات میان کشورهای پنج به علاوه یک و ایران، 200 تن از نمایندگان مجلس شورای اسلامی با امضای بیانیه‌ای خواهان حفظ حقوق هسته‌ای ملت ایران در مذاکرات پیش رو شدند. این بیانیه که به هیئت رئیسه مجلس تحویل داده شده، خواستار آن شد تا مذاکره کنندگان به هیچ وجه و در هر مرحله از مذاکرات از حقوق هسته‌ای مردم عقب نشینی نکنند. نمایندگان امضا کننده همچنین تأکید کردند که مذاکره کنندگان از طرح موضوعاتی چون توان دفاعی و موشکی ایران در مذاکرات خودداری کرده و اعلام کردند آنها حق ورود و مذاکره در این باره را ندارند. امضا کنندگان همچنین خواهان آن شدند که ایران تن به هیچ گونه محدودیتی درباره تأسیسات آب سنگین عراق و غنی‌سازی اورانیوم ندهد و تأکید کردند که تنها در این شرایط است که از تیم مذاکره کنندگان هسته‌ای ایران حمایت خواهند کرد. اما در رویدادی دیگر یک مقام وزارت خارجه آمریکا میگوید ایران بعد از توافق هسته‌ای آذر ماه باز هم تلاش برای دستیابی به اقلام ممنوعه قطعات موشکی و تجهیزات هسته‌ای را ادامه داده است. خبرگزاری رویترز از قول وانن وان دیپن، معاون دستیار وزیر خارجه آمریکا، گزارش داد که ادامه تلاش‌های ایران برای دستیابی به اقلام ممنوعه در حالی است که هدف قدرت‌های جهانی از توافق هسته‌ای با ایران اعمال محدودیت بر برنامه هسته‌ای مناقشه برانگیز هسته‌ای ایران به مدت 6 ماه در ازای کاهش بار برخی از تحریم‌ها بود. آقای دیپن، معاون دستیار وزیر خارجه آمریکا در امور امنیت بین‌المللی و خلع سلاح، به رویترز گفته است ایران هنوز هم در ایجاد شرکت‌های سوری و روی آوردن به دیگر اقدامات در راستای دور زدن تحریم‌ها بسیار فعال است. رویترز می‌نویسد ادامه فعالیت‌های ایران برای دور زدن تحریم‌ها و دستیابی به اقلام ممنوعه نظامی و هسته‌ای ناقض توافق موقت هسته‌ای میان ایران و 6 قدرت جهانی نیست، اما برخلاف قطعنامه مصوب سال 2006 سازمان ملل است که جامعه بین‌الملل را از همکاری با ایران در زمینه‌های مربوط به فعالیت‌های هسته‌ای و موشکی منع کرده است. دور تازه مذاکرات بر سر برنامه اتمی ایران از سه‌شنبه 27 اسفند ماه در شهر وین آغاز می‌شود و 3 روز به طول خواهد انجامید. تأسیسات آب سنگین عراق، بحث غنی‌سازی اورانیوم و همکاری‌های بین‌المللی در حوزه فناوری هسته‌ای محورهای اصلی نشست پیش رو خواهند بود. حسین امیر عبداللهیان، معاون عربی آفریقایی وزیر امور خارجه، از تدوین طرح 4 ماده‌ای جمهوری اسلامی برای حل بحران سوریه خبر داد. به گزارش خبرگزاری ایرنا، وی گفت درباره کلیات این طرح با اخضر ابراهیمی، نماینده ویژه دبیر کل سازمان ملل در امور سوریه، مذاکره و سپس آن را به طرف‌های مؤثر دیگر ارائه خواهیم کرد. این مقام ارشد وزارت امور خارجه درباره ابعاد این طرح گفت ابعاد این طرح علنی نمی‌شود و در مذاکرات دیپلماتیک آن را دنبال می‌کنیم. آقای ابراهیمی برای گفتگو درباره بحران سوریه وارد تهران شد و عصر روز یکشنبه با علی شمخانی، دبیر شورای عالی امنیت ملی ایران، گفتگو کرده است. محمد جواد ظریف، وزیر امور خارجه ایران، نیز صبح امروز دوشنبه با اخضر ابراهیمی دیدار کرد. از سوی دیگر، خبرگزاری دولتی سوریه سانا به دست گرفتن کنترل کامل شهر استراتژیک یبرود توسط ارتش سوریه خبر داد. شهر یبرود نزدیک مرز لبنان و سوریه قرار دارد و برای مخالفان حکومت سوریه منطقه استراتژیک از نظر دریافت تجهیزات و کنترل رفت آمد با لبنان محسوب می شود. وزیر دفاع سابق افغانستان که نامزد انتخابات ریاست جمهوری این کشور بود، از این رقابت ها کناره گیری کرد. به گزارش رویترز، عبدالرحیم وردک، وزیر دفاع سابق افغانستان و از نامزدهای انتخابات ریاست جمهوری این کشور، از این رقابت ها کناره گیری کرد. به گفته کارشناسان، این اقدام وردک احتمالاً در راستای حمایت از نامزد مورد نظر دولت این کشور صورت گرفته است. پیشتر نیز قیوم کرزای، برادر حامد کرزای، رئیس جمهوری افغانستان، در اوایل ماه جاری از این رقابت‌ها کناره‌گیری کرده
و از نامزدی زلمی رسول وزیر خارجه سابق این کشور حمایت کرد. از بین 9 نامزد باقی مانده 3 تن به نام‌های زلمی رسول وزیر خارجه سابق، اشرف غنی وزیر سابق دارایی و عبدالله عبدالله وزیر خارجه اسبق افغانستان و از متحدان احمد شاه مسعود رهبر اسطوره‌ای مجاهدان این کشور نامزدهای اصلی این دور از رقابت‌های انتخابات ریاست جمهوری این کشور هستند. منابع آگاه اماراتی به نقل از اعضای جنبش حماس اعلام کردند که رئیس دفتر سیاسی حماس محل اقامتش را از قطر به جمهوری اسلامی ایران انتقال خواهد داد. به گزارش رسانه‌ها تعدادی از اعضای جنبش حماس گفتند که با حل اختلافاتی بین حماس و ایران، خالد مشعل رئیس دفتر سیاسی جنبش حماس قرار است محل اقامتش را از دوحه قطر به پایتخت جمهوری اسلامی ایران انتقال دهد. روابط میان حماس با جمهوری اسلامی در مورد بحران سوریه رو به سردی گراییده بود. حماس از مخالفان اسد و رژیم ایران از دولت اسد حمایت می‌کنند. با پایان همه پرسی در جمهوری خودمختار کریمه و آغاز شمارش آرا، مسئولان کمیسیون انتخاباتی در این شبه جزیره می‌گویند 93% از رای دهندگان به الحاق آن به روسیه رای دادند. نتیجه این همه پرسی از قبل پیش بینی می‌شد. در همین حال کاخ سفید اعلام کرده است که این همه پرسی در سایه حضور نیروهای نظامی روسیه و تهدید به خشونت و ایجاد رعب و وحشت انجام شده و غیر قانونی است. اتحادیه اروپا نیز نتایج این همه پرسی را غیر قانونی اعلام کرده است. در همین راستا شب گذشته رؤسای جمهور آمریکا و روسیه هم با یکدیگر گفتگو کردند. همه پرسی برای پیوستن کریمه به روسیه پایان یافت و رویترز اعلام کرد 93% رای دهندگان به پیوستن به روسیه رای مثبت دادند. به گزارش خبرگزاری رویترز همچنین 80% واجدین شرایط در همه پرسی کریمه شرکت کردند. در حالی است که آمریکا و اتحادیه اروپا اعلام کردند نتایج این همه پرسی را به رسمیت نمی شناسند. جان کری وزیر امور خارجه آمریکا در تماس تلفنی با سرگئی لاوروف همتای روسیه خود تاکید کرد واشنگتن نتیجه همه پرسی کریمه را به رسمیت نخواهد شناخت. کاخ سفید نیز اعلام کرده است این همه پرسی در سایه حضور نیروهای نظامی روسیه و تهدید به خشونت و ایجاد رعب و وحشت انجام شده و غیر قانونی است و اعمال روسیه را خطرناک توصیف کرده است. در همین زمینه اتحادیه اروپا هم با غیر قانونی بودن نتایج این همه پرسی اعلام کرده است امروز دوشنبه در خصوص تحریم علیه روسیه تصمیم خواهد گرفت. برخی تحریم های احتمالی از جمله مسدود کردن دارایی های مقام های بلند پایه روسیه و همچنین ممنوعیت سفر به کشور اتحادیه اروپا خواهد بود. اتحادیه اروپا در بیانیه خود بار دیگر نقض حاکمیت و تمامیت ارضی اوکراین را محکوم کرده است. همچنین رهبران دولت جدید اوکراین این همه پرسی را غیر قانونی اعلام کردند. حتی پیش از پایان ساعت اخذ رای در همه پرسی کریمه، کشورهای غربی نتیجه این همه پرسی را محکوم کرده بودند. از سوی دیگر ولادیمیر پوتین رئیس جمهوری روسیه در گفتگوی تلفنی با باراک اوباما همتای آمریکایی خود اعلام کرد همه پرسی استقلال کریمه کاملا مطابق با معیارهای بین المللی و منشور سازمان ملل برگزار خواهد شد. وی افزود در همه پرسی امروز آزادی آرا و تعیین سرنوشت خود برای ساکنان منطقه کریمه تضمین شده بود. روی برگه همه پرسی از رای دهندگان سوال شده بود که آیا مایلید کریمه به روسیه ملحق شود؟ سوال دوم به بازگشت به وضعیت پیش از قانون اساسی سال 1992 اوکراین مربوط می شد که در آن صورت باید خودمختاری خیلی وسیع تری به کریمه داده شود. هیچ گزینه‌ای در مورد عدم تغییر قانون اساسی یعنی باقی ماندن به عنوان بخشی از اوکراین وجود نداشت. روستبارها بیش از 58% جمعیت کریمه را تشکیل می‌دهند و انتظار می‌رفت بسیاری از آنها به پیوستن به روسیه رای دهند. 1.5 میلیون نفر در کریمه واجد شرایط برای رای دادن بودند و مقام‌های انتخاباتی می‌گویند بیش از 80% در آن شرکت کردند. تاتارها 12% جمعیت را تشکیل می‌دهند که بیشترشان رأی‌گیری روز یکشنبه را تحریم کرده بودند. در همین حال سرگئی آکسینوف که پس از اشغال نظامی کریمه توسط روسیه رهبر کریمه شد گفت پارلمان امروز دوشنبه تشکیل جلسه خواهد داد. وزرای خارجه اروپا نیز امروز دوشنبه در بروکسل دیدار کردند. علی لاریجانی با بیان اینکه مجلس با دولت تعامل درست و خوب دارد از سوال و تذکر نمایندگان از وزرا دفاع کرده است.
رئیس مجلس شورای اسلامی افسوده نباید با سوءظن نگاه کرد و از هر انتقادی توأم با انگ مخالفت کرد. البته مخالف هم که باشند اشکالی ندارد و مواجهه با اینها نباید دشمنانه باشد. لاریجانی با اشاره به تعداد بالای سوالات نمایندگان و تذکر آنها به تیم دولت گفته است وقتی دموکراسی در کشور حاکم است نباید انتظار داشت صدای مخالفی وجود نداشته باشد. در روزهای اخیر رسانه‌ها بر اساس آمار نوشتند که از ابتدای روی کار آمدن دولت حسن روحانی مجلس شورای اسلامی بیش از 1200 تذکر به دولت داده و از وزرا هم سوال کرده است. جبهه مشارکت ایران اسلامی در بیانیه گفته است مقاومت و تحرک جریان افراطی و اقتدارگرا باعث شده دولت نتواند قدم‌های بیشتری برای آشتی ملی بردارد. در این بیانیه که در سایت نوروز چاپ شده آمده است که انتظار می‌رفت پس از شرکت گسترده شهروندان در مراسم سالگرد پیروزی انقلاب اسلامی قدم‌های بیشتری از سوی حاکمیت برای تحقق وحدت و آشتی ملی در کشور برداشته شود، اما مقاومت و تحرک این جریان افراطی باعث شده همچنان این موضوع به تأخیر بیفتد و دولت و کشور نتوانند از حد اکثر نیرو و انرژی جامعه برای سامان بخشیدن به مسائل و مشکلات فراوان داخلی و خارجی بهره گیرند. بر اساس حکم دادگاه ایران فعالیت حزب مشارکت که جمعی از اصلاح طلبان هستند ممنوع است. زهرا رهنورد و میرحسین موسوی روز گذشته به همراهی ماموران امنیتی با خانم نواب صفوی مادر کهنسال خانم رهنورد دیدار کردند. به گزارش کلمه میرحسین موسوی و رهنورد که بیش از 3 سال است در حصر خانگی به سر میبرند توسط ماموران امنیتی به منزل خانم نواب صفوی رفته و با ایشان که در بیماری به سر میبرد دیدار کردند. بر اساس این گزارش این دیدار خانوادگی به طور غیر مترقبه همزمان با دیدار جمعی از معلمان و خانواده‌های زندانیان سیاسی با مادر خانم رهنورد شده بود که در ابتدا با ممانعت ماموران مواجه، اما آنها در نهایت موفق به دیدار با خانم رهنورد و آقای موسوی نیز شدند. علی مطهری در یک مصاحبه تفصیلی گفته است که محافظه‌کاران مردم را قربانی نظام می‌کنند. وی همچنین گفته است سپاه با دخالت در اقتصاد تبدیل به یک حزب شده است. این نماینده مجلس با اشاره به اعدام‌های سال 1367 نیز گفته است که احتمالاً در آن زمان تندروی شده است. علی مطهری به ظاهر جزء گروه اصولگرایان است، اما او را نمی‌توان در هیچ یک از جناح‌های سیاسی داخل نظام قرار داد. علی مطهری میگوید اصولگرایان برای منافع و حقوق نظام حاضر هستند مردم را قربانی کنند. به گزارش خبرگزاری ایسنا آقای مطهری با انتقاد از اصولگرایان گفته است در بین سیاسیون و خصوصا اصولگرایان هستند افرادی که برای حقوق مردم در قیاس با حقوق نظام ارزش قائل نیستند و فکر میکنند که میتوانیم به راحتی برای حفظ نظام حقوق مردم را پایمال کنیم. این انحراف بزرگی است. وی افزوده است زبان حال این افراد این است که برای حفظ نظام مجازیم که گاهی آزادی بیان را محدود کنیم، جلوی بیان آرای مخالف را بگیریم یا اینکه با منتقدان برخورد سختی داشته باشیم. شما دیدید که در برخورد با مرحوم ستار بهشتی افرادی بودند که این موضوع را یک مسئله بی اهمیت و عادی جلوه می دادند که حالا فردی که مخالف نظام بوده باید مجازات می شد. نماینده مجلس در ادامه گفته است میگویند وزارت اطلاعات که همگی سربازان گمنام امام زمان هستند و همه کارشان درست است، زیر مجموعه ولی فقیه همچون زیر مجموعه مقام عالی مذهبی و سیاسی هستند، پس همه کارهایشان درست است و مبرا از هر خطایی هستند و هیچ کس حق ورود ندارد. دستگاه قضایی هم همینطور است و احکام تمام دادگاه های من هم همین است و خلاصه چون نظام مقدس است همه چیز درست است. این دیدگاه غلط است. آقای مطهری در بخش دیگری از سخنان خود با بیان اینکه در سالهای اخیر یک فضای رعب و وحشت در جامعه ایجاد شده است میگوید حتی برخی از مراجع هم نمیتوانند سخن بگویند و آنها سخن گفتن را دیگر صلاح نمیدانند. آقای مطهری در ادامه به انتقاد از سپاه پرداخته و گفته است سپاه نباید این میزان در مسائل اقتصادی وارد میشد چون به نوعی پیوند قدرت و ثروت بوده است که اخیراً عنصر سیاست هم اضافه شده است، یعنی قدرت نظامی، سیاسی و اقتصادی با هم جمع شده و پیوند خورده است. مطهری افزوده سپاه در حال حاضر هم سیاسی شده و هم اقتصادی و شبیه یک حزب شده است. اعدام‌های سال 67 که طی آن هزاران نفر از زندانیان سیاسی با دستور خمینی به دار آویخته شدند از دیگر گفته‌های آقای مطهری است.
وی در این خصوص گفته است امام اگر سال 67 آن برخورد تند را در مورد زندانیان مجاهدین خلق کرد، یک بحث فقهی داشت. مجاهدین از مرزهای غربی وارد شده بودند و سودای گرفتن تهران را داشتند و این افراد در زندان اعلام همپیمانی با آنها کرده بودند. مطهری در پاسخ به این که اما زندانیان اسلحه نداشتند گفته اسلحه نداشتند اما اعلام همپیمانی و همکاری کرده بودند. البته یک بحث این است که آیا حکم امام به خوبی و صحیح اجرا شد یا تندروی کردند؟ آیا واقعا به این افراد تفهیم اتهام شد؟ شاید خیلی از این افراد اصلا نمی دانستند داستان چیست. از آنها می پرسیدند که آیا توبه می کنید یا نه؟ طبعا با غرور جوانیشان می گفتند نه و حکمشان صادر می شد. ممکن است تندروی شده باشد اما اصل حرف مسئله محاربه بود. اما این موضوع قابل مقایسه با اتفاقات سال 88 که یک اعتراض مدنی بود نیست. در سال 67 هزاران نفر از زندانیان سیاسی با حکم یک خطی خمینی به دار آویخته شدند. به گفته بازماندگان خانواده های اعدام شدگان و نیز برخی زندانیان سیاسی، اعدام های سال 67 توسط هیئت 3 نفره تحت فرمان آیت الله خمینی بنیانگذار جمهوری اسلامی صورت گرفت. به گفته آنان محاکمه و صدور حکم توسط این هیئت برای زندانیان بسیار کوتاه بود و حتی در برخی موارد به چند دقیقه هم نمی رسید. علی مطهری در پایان گفتگوی تفصیلی خود به تمجید فراوان از پدر خود پرداخته و گفته اگر پدرش زنده بود قطعا بعد از امام رهبر بود، چون روشن است که بالاخره ایشان در مجموع یک سر و گردن از بقیه یاران و شاگردان امام بالاتر بود. علی مطهری که چندین دور است به عنوان نماینده تهران در مجلس شورای اسلامی فعالیت می کند، در چند ساله اخیر از منتقدان جدی برخورد دستگاه‌های امنیتی و قضایی حکومت ایران با مخالفان و معترضان بوده است. با وجود آنکه مقامات و رسانه‌های جمهوری اسلامی همواره از معترضان به نتایج انتخابات ریاست جمهوری سال 88 با عنوان فتنه‌گر یاد کردند، مطهری دیماه امسال گفت که به نظر او اعتقاد به تقلب در انتخابات فتنه‌گری نیست. این اظهارات علی مطهری اعلام جرم دادستان عمومی و انقلاب تهران علیه او را به دنبال داشت و علی‌رغم این اعلام جرم، مطهری ضمن پافشاری دوباره بر مواضع خود اقدام دادستانی را غیرقانونی خوانده و گفته بود بوی استبداد به مشام می رسد. خبرگزاری آسوشیتد پرس به نقل از یک مقام آمریکایی که نامش را فاش نکرد نوشت به احتمال خیلی زیاد هواپیمای مسافربری مالزیایی ربوده شده در مکانی نامعلوم به زمین نشانده شده باشد. در همین حال پلیس مالزی روز یک شنبه خانه کمک خلبان پرواز MH370 خطوط هوایی این کشور را پس از تأکید نخست وزیر مالزی مبنی بر عمدی بودن خاموشی سیستم ارتباطی این پرواز مورد بازرسی قرار داد. در مورد ناپدید شدن این هواپیما عملیات تروریستی، دزدی دریایی و خودکشی خلبان هواپیما نیز مطرح شده است. شورشیان لیبی که 3 بندر نفتی را در کنترل دارند آمادگی خود را برای مذاکره با دولت اعلام کردند. به گزارش رویترز این شورشیان تاکید کردند که آماده پایان دادن به محاصره 6 بندر نفتی هستند که از 6 ماه پیش در محاصره و کنترل خود دارند. یک رسانه کره جنوبی از آزمایش 18 موشک کوتاه برد کره شمالی به سوی دریای ژاپن خبر داد. به گزارش رویترز همزمان با افزایش تنش‌ها در شبه جزیره کره و برگزاری رزمایش آمریکا و کره جنوبی، کره شمالی روز یکشنبه 18 موشک کوتاه برد را به سوی دریای ژاپن شلیک کرد. کره شمالی اخیراً چندین موشک را در پاسخ به درخواست رزمایش مشترک آمریکا و کره جنوبی آزمایش کرده است و 4 مارس نیز 4 موشک کوتاه برد را از ساحل شرقی خود آزمایش کرد. یک مقام قضایی ایران خبر داده است که علیه محمد رضا رحیمی معاون اول محمود احمدی نژاد کیفرخواست صادر شده است. در دی ماه امسال نیز عباس جعفری دولت‌آبادی دادستان تهران با انتشار اطلاعیه‌ای اعلام کرده بود که محمد رضا رحیمی معاون اول محمود احمدی نژاد با قرار وثیقه آزاد است. آقای رحیمی که به گفته برخی از نمایندگان مجلس یکی از فاسدترین چهره‌های سیاسی در جمهوری اسلامی است، در دستگاه قضایی ایران چندین پرونده دارد که فساد مالی در بیمه ایران از مشهورترین آنهاست.
محسن افتخاری سرپرست دادگاه‌های کیفری استان تهران روز یکشنبه 25 اسفند ماه از صدور کیفرخواست برای محمد رضا رحیمی معاون اول محمود احمدی نژاد در دولت دهم خبر داده است. به گزارش خبرگزاری دانشجویان ایران، سرپرست دادگاه‌های کیفری استان تهران گفته است پس از صدور کیفرخواست، پرونده به دادگاه کیفری استان تهران ارسال شده و در شرف ارجاع به یکی از شعب این مرجع قضایی است. طبق این گزارش، محسن افتخاری از بیان عناوین اتهامی معاون اول دولت احمدی نژاد خودداری کرده است. دادستانی تهران در دی ماه سال جاری اعلام کرده بود از محمد رضا رحیمی تحقیق به عمل آمده و وی در حال حاضر با صدور قرار وثیقه مناسب و تأمین آن آزاد است. این در حالی بود که مهدی دواتگری، عضو کمیسیون امنیت ملی مجلس شورای اسلامی، بهمن ماه سال جاری به صادر نشدن قرار بازداشت موقت برای محمد رضا رحیمی اعتراض کرده و آزادی او به قید وثیقه را غیر قانونی خوانده بود. به گفته این نماینده مجلس، محمد رضا رحیمی نقش اصلی در پرونده معروف به بیمه ایران داشته است. مهدی دواتگری همچنین این پرسش را مطرح کرده بود که چرا او که علت اصلی است آزاد است اما دیگران به زندان افتادند. در همین زمینه علی مطهری نماینده مجلس نیز در نطق میان دستور خود به سکوت قوه قضاییه در قبال پرونده محمد رضا رحیمی اعتراض کرد. این اعتراض علی مطهری باعث شد تا دادستانی تهران در واکنش به این اظهارات علیه او اعلام جرم کند. یکی از نمایندگان مجلس هم پیشتر محمد رضا رحیمی را به فساد اقتصادی و سرحلقه بودن باند فساد اقتصادی فاطمی متهم کرده بود. محمد رضا رحیمی علاوه بر این چندین بار توسط احمد توکلی، الیاس نادران، دو نماینده اصولگرای مجلس به داشتن مدرک تقلبی متهم شده است. این در حالی است که مصطفی پور محمدی وزیر دادگستری در شهریور ماه سال جاری گفته بود پرونده فساد آقای رحیمی با حکم حکومتی علی خامنه‌ای در مراحل بازرسی نهایی در قوه قضاییه متوقف شده. محمد رضا رحیمی چندین پرونده فساد در قوه قضاییه دارد که مهمترین آنها پرونده اختلاس بیمه ایران است. در این پرونده تعدادی از کارمندان شرکت بیمه ایران متهم به پولشویی، مشارکت در اختلاس و تحصیل مال نامشروع از محل چک‌های جعلی شدند. در هشتمین جلسه رسیدگی به این پرونده یکی از متهمان اصلی با نام دال سین که از او با عنوان جعبه سیاه پرونده یاد می‌شد اعتراف کرد که 1,500,000,000 تومان به حساب شخصی محمد رضا رحیمی، رئیس اسبق دیوان محاسبات و معاون اول احمدی نژاد واریز کرده است. مسعود جعفری فرمانده انتظامی استان مازندران از بازداشت 13 دختر و 4 پسر به اتهام حضور در یک پارتی شبانه مختلط خبر داد. وی گفت در بازرسی از یک ویلا مقداری مشروبات الکلی و مواد مخدر کشف شد که متهمان تحویل مقام قضایی شدند. به گفته وی اغلب دستگیر شدگان اهل شهرهای تهران و رشت هستند که از طریق صاحب ویلا به صورت اینترنتی دعوت شده بودند. در همین راستا سعید منتظرالمهدی معاون اجتماعی ناجا هم با اعلام خبر دستگیری چند مانکن گفته استفاده از سبک زنده در معرفی لباس در ایران ممنوع است. وی گفته افرادی که اقدام به عکاسی مانکنگونه در شهر کرده و عکس ها را برای ژورنال های خارج از کشور ارسال می کنند قطعا مورد برخورد پلیس قرار خواهند گرفت. سپاسگزارم که با من همراه بودین. تا دقایق دیگر امیر خسروجردی با شما خواهد بود با گزیده ای از ورزش. سلام خدمت همه علاقمندان دوستان ورزش با ویژه برنامه خبر ورزش ایران فردا در خدمتتون هستیم. خدمت شما عرض بکنم که اتفاقات خوبی برای ورزش ایران در همین یکی دو روزه که پشت سر گذاشتیم افتاده. اوجش هم قهرمانی تیم کشتی آزاد ایران در رقابت‌های جام جهانی در سالن فروم لس آنجلس آمریکا برگزار شد بود، با اقتدار کامل هم قهرمان شد. تیم میزبان بود، در فینال روسیه مدعی رو 6-2 در هم کوبید. ایران شاگردان رسول خادم موفق شدن که با دستی پر از امریکا برگردن، با شکست تمامی حریفان ریز و درشت خودشون موفق شدن که ببرن. یه اتفاق خوبه که برای تیم کشتی افتاد اینه که الان کادر فنی
موفق شده که فاصله نفرات رو کم بکنه. الان من فکر میکنم که دو سه تا تیم آماده در اختیار دارن و این اتفاق بسیار خوبی برای کشتیران است و در آینده در رقابت های جهانی بازی آسیایی و المپیک 2016 روی برزیل میتونه پیامد بسیار خوب باشه. در یک گوشه دیگه دنیا در هلند در شهر آینتهوون تکواندوی ایران هم حضور بسیار خوب داشت در رقابت های اوپن یا آزاد آینتهوون هلند که در رنکینگ فدراسیون جهانی هم بسیار تاثیرگذاره و در رقابت های المپیک هم امتیازش حساب میشه. تیم ایران با ترکیب کامل با سرمربیگری آقای بیژن مقانلو و کمکش آقای مهدی بیباک قهرمان اسباق جهان در میان 1400 تکواندوکار از سراسر جهان رقابت های بسیار بزرگی هم بود که ایران فردا اونجا حضور داشت. تصاویر بسیار خوبی هم همکار من آماده کردن که قطعا پخش میشه در روزهای آینده هم گزارش مفصلی پخش میشه. به همین منظور در خدمت آقای علی علیپور مربی تکواندو و کارشناس رشته هستم. یکی دو روزم در همون شهر آینتهوون در خدمت ایشون بودیم، رقابت ها رو موشکافانه نگاه میکردن و آنالیز میکردن. من خدمت آقای علیپور سلام و وقت بخیر. آقای علیپور با من کارشناس تکواندو مربی تکواندو رقابت های هلند چطور از اون میفرمایید؟ من از سجاد سلامی داشته باشم خدمت شما. از زمین تشکر از حضور پررنگتون در مسابقات آینتهوون، یه تشکر ویژه داشته باشم از کل خانواده تکواندو، از شما و همینطور بچه های خوب تلویزیون. مسابقات سطح خیلی بالایی داشت، همونطور که خودتون شاهد بودین تمام قهرمان های جهان و المپیک اونجا حضور داشتن که بچه های ما هم جدن و حق و انصاف سنگ تموم گذاشتن. آقای علیپور عذر میخوام میونه کلمتون. خب همونطور شما فرمودید تیم ایران بسیار خوب کار کرد، تجربه تلفیقی از جوانی و تجربه در تیم بود. مردی مثل یوسف کرمی که سالیان ساله در تیم ملی حضور داره، قهرمان جهان هم بوده، مدال المپیک هم داره و بچهای دیگه که بسیار هم جوان بودن، این اتفاق خوبه چطور ارزیابی میکنی؟ بعد از اینکه دو سال حواشی که در تکواندو بود الان کادر فنی به یه ثباتی رسیده. در رقابت هلند هم معلوم بود که به خصوص مهدی بیباکی که تازه به جرگ مربی پیوسته بسیار خوب کار کرد و نشون داد که آینده بسیار خوبی هم داره. عملکرد ایران چطور ارزیابی میکنی در رقابت ها؟ همونطور که خاطرتون باشه قبلا هم ما در مورد مربیگری آقای مقانلو، ترکیب آقای مقانلو و مهدی بیباک صحبت کردیم. من عرض کردم این اتفاق خوبیه که امیدواریم فدراسیون از این دو مربی عزیز همچنان استفاده کنه و حمایتشون کنه. تلفیقی از جوانی و تجربه بالای آقای مقانلو و بیباک که حقیقتا مثمر ثمر واقع شده. آقای علیپور خب خیلی از بینندگان شاید در جریان نباشن که امتیاز بندی برای رقابت‌های المپیک یک کمی متفاوت شده. فدراسیون جهانی قوانینش رو عوض کرده. رقابت‌های هلند چه تأثیری در رنکینگ تکواندوکاران در دنیا داشت و اینکه خدمت شما عرض بکنم که چه روندی باید طی بشه تا یک تکواندوکار بره در رقابت المپیک 2016 برزیل اونجا امتیاز اونجا بتونه سهمیه کسب بکنه؟ اگر به طور خیلی خلاصه خواسته باشیم خدمتی شما عرض کنم، همینطور اطلاعی به بینندگان عزیز داشته باشیم، انتخابی المپیک دیگه دست فدراسیون های کشورها نیست، دست تیم های ملی هیچ کشور دنیایی نیست. فدراسیون جهانی 31 نفر اول رنکینگ جهانی رو به مسابقات دعوت میکنه. خب با توجه به اینکه سال 2013 و اول 2014 تیم ایران تو مسابقات مهم شرکت نداشته، رنکینگ بچه ها اومده بود پایین و با توجه به اهمیت خیلی بالایی که مسابقات آینتهوون داشتن، امتیازاتی که در این مسابقه کسب میشه تو رنکینگ دو برابر ارزش قائل میشن. یعنی اگر تو مسابقات معمولی شخص 10 امتیاز مدالی رو کسب کنه، اینجا همون مدال صاحب 20 امتیاز میشه. درسته. خوشبختانه بچه ها تونستن امتیازات خوبی کسب کنن. آقای علیپور خب روی فرمایشات شما همکارم تصاویر راحله آسمانی عضو اسبق تیم ملی ایران در رقابت‌های بازی آسیایی 2010 گوانجو که مدال نورم گرفته بود به تصویر کشیدن. این تکواندوکار زن موفق ایرانی در الان در ترکیب تیم حالا بلژیک هست، رقابت هم چون اوپن بود میتونن همه شرکت بکنن. چطور ایشون رو دیدن این رقابت‌ها؟ آیا پیشرفتی کرده یا از اون سال 2010 به این ور چه اتفاقاتی برایشون افتاده چون بالاخره از تیم ایران هم جدا شدن؟ بله متاسفانه ایشون نسبت به سال 2000 در وضعیت تکنیکی تاکتیکیشون یک مقدار قابل توجهی افت کردن، اونم به دلیل اینکه خب رقابتی که تو ایران داشتن یا تو آسیا داشتن اون رقابت فشرده رو تو اروپا ندارن. الانم چون مسابقات آزاد بوده از طرف بلژیک، نه به عنوان تیم ملی بلژیک، از طرف بلژیک تو این مسابقات شرکت کردن که براشون آرزو موفقیت می‌کنه.
خب بیام سراغ تیم ملی تکواندو ایران. من فکر می‌کنم موفق ترین نفر ایران سجاد مردانه بود که موفق شد که اوبامه قهرمان گابونی المپیک و جهان رو ببره. بسیار خوب کار کرد در سالن مسابقه که با هم بودیم اونجا، واقعا دیگه هیچ شانسی برای این قهرمان المپیک باقی نگذاشت. بسیار خوب کار کرد با هدایت مهدی بیباک. عرضه بفرمایید سجاد مردانه که موفق شد که امتیاز خیلی خوبی کسب بکنه و در روز پایانی بالاخره ایران در این رقابت ها مدال طلا کسب کرد. بله ایشون واقعا خیلی با غیرت و جسارت روبروی ایشون ظاهر شدن و خودتون شاهد بودیم که واقعا مسابقه از نظر فنی سنگین بود. ایشون الان رتبه اول جهان رو دارن، رتبه اول رنکینگ المپیک رو دارن و در مسابقات قبلی که بین این دوتا همان برگزار شده بود ایشون بازنده زمین بودن که خودتون شاهد بودیم با یه مسابقه خیلی فشرده و با راهنمایی آقای مهدی بیباک ایشون رو شکست دادن. و اینکه خب یوسف کرمی مرد قدیمی کارا تکواندو ایران حالا کاپیتان تیم ملی در این رقابت ها بود، بعد از یکی دو ساله که یه مقداری بعد از المپیک حالا آماده نبود، نتایج در خور توجه هم کسب نکرد، بازگشت بعد مدال برنز گرفت. ایشون چطور ارزیابی می‌فرمایید برای اینکه مهدی محمد باقری معتمد موفق شد مدال نقره بگیره؟ این دو نفر رو چطور ارزیابی می‌فرمایید؟ اگر ما ابتدا از آقای کمی شروع کنیم، نسبت به با توجه به اینکه دو سالی هست در مسابقات برون ورزی شرکت نداشتن، یک بازگشت قابل قبولی داشتن. به تبع بازم از اوج خودشون قبل از المپیک 2012 فاصله دارن. عرض میکنم خب شرایط سنی ایشون با بقیه در تیم متفاوته. امیدواریم این روند رو به رشد رو ادامه بدن. و محمد باقری معتمد، آقای معتمد مسابقه ای که با تزگل داشتن خیلی براشون مهم بود. حقیقت اینه که یک فینال مسابقات المپیک 2012 مجددا تکرار شد و خودتون شاهد بودین که با رشادت این جوان ایرانی تونست که قهرمان المپیک 2012 به شایستگی شکست بده. تو هم نزدیک داشتم شما فرمایش صحبتاتون رو می‌فرمودید، تصاویر محمد باقری معتمد هم پخش شد. آقای علیپور یک دقیقه وقت داریم. آقای ذوالقعد مدیر سازمان تیم‌های ملی بودن، یعنی هستن. آقای بیژن مغانلو قهرمان اسبق و مربی، الان سرمربیان. یه مقداری احساس می‌شد که یه حالا تداخلایی داره اتفاق می‌افته. حضور این دو نفر چطور ارزیابی می‌کنید؟ می‌تونه ترکیب خوبی باشه؟ بالاخره آقای ذوالقعد خودش مدعیه الان مدیر تیم‌های ملی و آقای مغانلو هم سرمربیه. چطور ارزیابی می‌فرمایید؟ بله، ترکیب آقای ذوالقدر و مغانلو میتونه ترکیب خوبی باشه اگر تو مسائل تو کارهای تکنیکی تاکتیکی دخالتی ایجاد نشه. ما تو مسابقات شاهد بودیم که آقای ذوالقدر متاسفانه حتی تو مسائل تکنیکی تیم بازیکن دخالت مستقیم داشتن که این خب حقیقتش اینه که بازیکن و مربی رو بسیار ممنونم آقای علی پور دارن دور نگه میداره و ممکنه ضربه زنم بده. آقای علی پور ممنونم از حضورتون تو این برنامه و این دو روزی که ما در خدمتمونیم و رقابت هم کارشناسی فرمودید. من بازم تشکر میکنم از حضور پررنگ شما به همتون از تکواندو. موفق. ممنون و متشکرم از آقای علی پور، ممنون از بینندگان عزیز ارجمند ایران فردا که حالا به این ویژه برنامه خبر ورزش توجه فرمودید. امیدواریم که ورزش ایران در سال 93 که چند روز آینده آغاز میشه شروع بسیار خوبی داشته باشه. روزهای پایانیش که خیلی خوب بود، خصوصا قهرمانی کشتی که بسیار هم به ایرانیان چسبید، خصوصا در امریکا در لس آنجلسی که موفق شدن تیم میزبان رو هم ببرن. روز روزگار بر شما خوش. خدا نگهدار.